در این ویدیوی آموزشی میخوایم بفهمیم برای شروع یک پروژه و یادگیری فتوشاپ چه کاری باید انجام بدیم، از چه ابزارهایی میتونیم استفاده کنیم، با ابزارهای گرافیکی آشنا بشیم و بفهمیم برای خلق یک عکس فوق‌العاده چه کاری میتونیم انجام بدیم. در قدم اول با محیط فتوشاپ آشنا میشیم و یاد میگیریم چطوری از اون استفاده کنیم. در بخش بعد با افکت‌های فتوشاپ آشنا میشیم و یاد میگیریم چطوری طراحی رو انجام بدیم. در بخش سوم با یادگیری اینکه چطوری بک‌گراند رو حذف کنیم و ادیت رو انجام بدیم همراهتون هستیم. و البته بخش چهارم نحوه کار تکست ها و ساخت تکست های فارسی و ایمپورت فونت ها هست. و بخش مهم فتوشاپ ابزارهای فتوشاپ و نحوه کار باهاشون که به طور کامل همه اونها رو بررسی می‌کنیم. با ما همراه باشید و همه قسمت‌های مهم و کاربردی رو با ما یاد بگیرید. من فرزانه رشیدی هستم. در این فیلم آموزشی با گروه مهندسی سیویلیها شما رو همراهی می‌کنیم. به عنوان یک مهندس یا طراح از این برنامه فوق‌العاده استفاده می‌کنم و آموزش اون رو به نحو احسن ارائه می‌کنیم. فراموش نکنید که این ویدیوی آموزشی مخصوص دوره مقدماتی و متوسطه برای کارآموزان و مهندسان هست و اگر شما با همه موارد فوق به طور کامل آشنا هستید، نیازی به یادگیری و خرید این دوره ندارید. تنها کافی وارد دوره پیشرفته بشید و با خرید دوره پیشرفته کارتون رو به طور محسوس بهبود بدید. در قدم اول با محیط برنامه فتوشاپ آشنا میشیم. برای آشنایی با محیط نرم افزار ورژن 2019 رو باز می‌کنیم. تفاوتش با ورژن 2020 در اعمال ماسک ها و فیلترها روی تصاویر و البته تفاوت در مکان قرارگیری بعضی از تنظیمات هست. ورژن 2019 یک صفحه به این شکل بهمون نمایش میده که در این قسمت اسنادمون به صورت پیش‌فرض و پیش نمایش، اسنادی که در گذشته در نرم افزار بازشون کرده بودیم رو بهمون نمایش میده. در این قسمت دو گزینه داریم. گزینه اول برای ایجاد یک سند جدید هست و گزینه دوم برای باز کردن یک سند. گزینه اول رو انتخاب میکنیم. یک صفحه و منوی رو بهمون نمایش میده. در این قسمت تنظیمات مربوط به سند مورد نظرمون رو اعمال میکنیم که توضیحات کاملش رو در قسمت اول آموزش کاملا خدمتتون عرض میکنم. با همین تنظیمات سند مورد نظرمون رو ایجاد میکنیم. این بخش از کار همون سند مورد نظریه که ما میخواستیم برامون ایجاد بشه که در اصطلاح بهش میگم بوم کارمون. در این قسمت نوار ابزارهامون وجود داره که هر ابزار امکان داره شامل زیر مجموعه هایی باشه. هر ابزاری رو که انتخاب میکنیم یک نوار ابزار کمکی رو در بالای صفحه بهمون نمایش میده که از طریق این نوار ابزار میتونیم تغییرات مستقیم رو روی ابزار اعمال کنیم. با انتخاب کردن یک ابزار دیگه دیدین که نوار ابزارم هم تغییر کرد. این قسمت کارمون سربرگ کار هست که هر کدوم شامل زیر مجموعه ها و منوهایی هستن. در این بخش پالت رنگ هامون رو میبینیم. این قسمت پالت هایی هستن که ما استفاده بیشتری ازشون داریم و اینها رو میتونیم از سربرگ ویندو فعالشون کنیم یا از حالت نمایش خارجشون کنیم. و این قسمت هم پالت مربوط به لایه هامون هستش که تنظیمات مربوط به هر لایه رو میتونیم از این قسمت اعمال کنیم. در این بخش با افکت های فتوشاپ آشنا میشیم و یاد میگیریم چطوری طراحی رو انجام بدیم. برای انجام دادن یک طراحی مناسب در ابتدا باید آبجکتی رو طراحی کنیم. برای طراحی آبجکت ها میتونیم ابزار رکتمون، ابزار لاسو، ابزار پن و ابزار شیپمون استفاده کنیم که هر کدوم شامل زیر مجموعه های هستن. بعد از اینکه آبجکت مورد نظرمون رو طراحی کردیم میتونیم افکت هایی رو برش اعمال کنیم. ببینیم من هر کدوم از استایل ها رو که روی کارم اعمال میکنم اون استایل مورد نظرمون رو بهمون نمایش میده که اطلاعات مربوط به این بخش رو کاملا در طول دوره آموزشی خدمتتون عرض میکنم. در خصوص اعمال افکت ها و ماسک ها روی یک تصویر هم میتونیم از پالت ادجاستمنت استفاده کنیم و تصویر مورد نظرمون رو روشناییش رو تغییر بدیم که من هر
گزینه‌ای رو که انتخاب میکنم یکی ماسک و لایه‌ای روی تصویرم ایجاد میشه، یا میتونیم رنگ کارمون رو تغییر بدیم و از این طریق به راحتی میتونیم ماسک های مورد نظرمون رو روی تصاویرمون و یا آبجکت هایی که طراحی کردیم اعمال کنیم. در بخش سوم با یادگیری اینکه چطوری بک‌گراند رو حذف کنیم و ادیت رو انجام بدیم همراهتون هستیم. در قسمت اول برای حذف کردن بک‌گراند یک تصویر میتونیم از ابزار اریزرمون استفاده کنیم و به راحتی با یک بار کلیک کردن بک‌گراند تصویر رو حذف کنیم و به راحتی اون تصویر مورد نظرمون رو با درگ کردن به بوم جدیدمون انتقالش بدیم. پس این یکی از روش‌های حذف کردن بک‌گراند تصویر هست و البته برای تصاویری که می‌خوایم از اینترنت دانلود کنیم میتونیم از فرمت PNG استفاده کنیم. در قسمت دوم برای ادیت کردن یک تصویر میتونیم از ابزار سلکشنمون استفاده کنیم. قسمتی از تصویر رو سلکت کنیم و به حالت انتخاب در بیاریم. حالا میتونیم ببینیم ماسک اینجا اعمال شد. میتونیم رنگ این قسمت سلکت شده رو تغییر بدیم و هر ماسک دیگه‌ای در خصوص تنظیمات روشنایی، کنتراست و هر مسئله دیگه‌ای رو به راحتی میتونیم روی این تصویر اعمال کنیم. در خصوص حذف کردن بک‌گراند یک صفحه از PDF مورد نظرمون که بازش کردیم میتونیم با استفاده از ابزار کراپ بخشی از تصویر رو برش بدیم، بخشی که مورد نظرمون هست رو انتخاب کنیم و با استفاده ابزار اریزر پس زمینش رو پاک کنیم و با درگ کردن موضوع مورد نظرمون رو انتقال بدیم به بوم مورد نظرمون که اطلاعات کامل در این زمینه رو هم در طی دوره آموزشی کاملا خدمتتون عرض خواهم کرد. در بخش چهارم در خصوص نحوه کار تکست ها، ساخت تکست های فارسی و ایمپورت فونت ها خدمتتون عرض میکنیم. در ابتدا در خصوص این مورد که چطوری یک تکست رو هر قسمتش رو به یک رنگی تبدیل کنیم یا اینکه یک قسمتی از یک تکست رو به حالت زاویه دار یک رنگ دیگری رو برش اعمال کنیم، یا مسئله بعد این که چطور یک قسمتی از تکست رو برش بدیم و جایگذاری کنیم یک عکسی رو به جای اون حروفی که وجود داشته. حالا این مسئله بیشتر برای طراحی‌های لوگومون کاربرد داره. در این قسمت اینکه چطور بافتی رو به متن اضافه کنیم که حالا میتونه از تصویر پس زمینه گرفته بشه، یا اینکه چطور متنی رو که مینویسیم با رنگ پس زمینه یکی کنیم. مسئله بعد اینکه چطور یک عکسی رو تشخیص بدیم فونتش چی هست و فونت اون رو به لیست فونت های موجودمون اضافه کنیم. اینکه چطور یک متن رو در حاشیه آبجکت طراحی شدهمون اعمال کنیم و یا یک حالت متنی خاصی رو طراحی کنیم بر اساس اون آبجکتی که کشیدیم، حالا به هر شکلی که هست اون متن خاص رو در اون آبجکت طراحی شده بنویسیم که به اون حالت مشخص در بیاد. تمام این مسائل رو در طی جلسات آموزشی در قسمت نحوه کار تکست ها و نحوه ویرایش تکست ها به صورت کامل خدمتتون عرض کردم. و بخش مهم فتوشاپ، ابزارهای فتوشاپ و نحوه کار باهاشون رو به طور کامل خدمتتون عرض میکنیم. نوار ابزار فتوشاپ که هر قسمتش شامل یک آیکونی هست و هر آیکون امکان داره زیر مجموعه هایی رو داشته باشه که کاملا در خصوص زیر مجموعه هر آیکون صحبت میکنیم، عملکردشون و نحوه کاربردشون رو توضیح میدیم. هر آیکون شامل سربرگی هست که در سربرگ میشه تنظیماتی رو اعمال کرد. در خصوص تمامی گزینه‌های مربوط به سربرگ هر آیکون و ابزار فتوشاپ کاملا توضیحات رو خدمتتون در طی دوره آموزشی عرض میکنیم. در خصوص ابزارهای ترسیمی مثل ابزار رکتنگلارمون، مثل ابزار لاسومون، ابزار پنمون، ابزارهای شیپمون، ابزارهای ویرایشیمون مثل ابزار موومون، کراپمون،
ابزار پاک کنمون و امثال اونها کاملا راجبشون صحبت میکنیم. اطلاعات مربوط به هر ابزار، اینکه کجاها میشه ازش استفاده بهینه تری کرد و یا با استفاده از اونها کجا میشه کارمون رو ارتقا بدیم، کاملا صحبت میکنیم. اطلاعات لازم به هر ابزار رو خدمتتون عرض میکنیم. در پایان این دوره آموزشی شما با تمامی این آیکون ها و ابزارها آشنایی داریم. به علاوه مواردی که در سربرگ ها وجود داره مثل ترانسفرام که دسترسی های سریعتری رو به ما میده، یا ابزار سلکتمون، ابزار لایرمون، اینها رو خدمتتون عرض میکنیم. دسترسی هایی که میخوایم در این قسمت از پالت ابزارهامون وجود داشته باشه از پنجره ویندو و از پنجره ویو کاملا راجبشون صحبت میکنیم و البته در خصوص کلیدهای میانبر هر ابزار در جلسه‌ای که در خصوص اون ابزار داریم صحبت میکنیم کاملا اطلاعات رو خدمتتون عرض خواهم کرد.